با درود خدمت شما عزیز دلم عزیزم، در خدمت هستم با یک انرژی خوانی دیگه از سری انرژی خوانی های فال تاروت آدم و حوا. موضوع این لحظه انرژی خوانی ما این هستش: چه اتفاقاتی برای شما عزیز دلم در راه هستش. با نام یاد خداوند و یاری کائنات انرژی خوانیمون رو آغاز میکنیم. آمین که کائنات هر آنچه که پنهان هست بر شما عزیز دلم همکنون و در همین آن، در همین لحظه آشکار کنه. آمین. آمین که هر لحظه از زندگی شما عزیز دلم پر از معجزه باشه، پر از اتفاقات قشنگ باشه. آمین. با نام یاد خداوند و یاری کائنات انرژی خوانیمون رو آغاز میکنیم. آمین که کائنات هر آنچه که پنهان هست رو همکنون و در همین لحظه آشکار کنه. شما تشریف نداری کارت بکشی، بندم کارت نمیکشم که انرژی های بندم تاثیرگذار نباشه. هر کارتی رو که کائنات برای شما عزیز دلم انتخاب کنه، بنده همون کارت رو برات میخونم. شرایط بسیار بسیار عالی و ایدئال مالی که شما میخوای داشته باشی عزیز دلم و تعادلی که میخوای به زندگیت بدی، ماه و خورشید رو داره نشون میده. یعنی که ماه انرژی بانو رو بهش اشاره میکنه، خانومه یک رابطه رو، و خورشید انرژی آقای یک رابطه رو داره بهش اشاره میکنه. از طرف دیگه چون یک سری شرایط مالی و احساسی خوب رو میخواید شما، خورشید رفتار هستش و ماه احساس هستش. بنابراین یک تعادل در خصوص رفتار و احساس رو داره بهش اشاره میکنه، یک تعادلی که برقرار میخواد بشه و این خواسته شما هست. بریم جلوتر ببینیم دیگه شما چه خواسته ای داری و چه خواهد شد. آمین که کائنات هر آنچه که پنهان هست رو آشکار کنه. روی انرژی ها داری کار میکنی. این که روی انرژی ها داری کار میکنی تا رشد کنی در این خصوص و به خواستت برسی، هدفت رو مشخص کردی، یعنی که به سمت هدفت شما داری حرکت میکنی. حالا این که روی انرژی ها داری کار میکنی میتونه به چند بخش باشه، به چند معنا باشه. این که شما مدیتیشن میکنی، این که شما دعا میکنی، این که شما نماز میخونی، قرآن میخونی، از خدا میخوای. حالا بسته به اون اعتقادات چطور میتونی ارتباط بگیری رو داره بهش اشاره میکنه. و از طرف دیگه تلاش هایی که شما در مسیر رسیدن به اهدافت داری میکنی، اون تلاش ها رو هم داره بهش اشاره میکنه. حالا اینکه هر کس چطور به اون نیت قلبیش نزدیک میشه، بله داره به این اشاره میکنه که شما هم به نیت قلبی داری نزدیک میشی و تلاش هایی داری در این خصوص انجام میدی. اینجوری نیست که فقط بگه من یه چیزی رو میخوام، یک حرکتی بابت این کار داری انجام میدی، یک انرژی بابت این کار داری میگذاری. ماه رو داره نشون میده احساسات شما رو، اینکه شما فرد بسیار بسیار رئوفی هستی، بسیار مهربون هستی، بسیار احساساتی هستی، فردی هستی که خوشقلب هستی، بخشنده هستی، مهربون هستی و با آدمای دیگه دلسوزانه رفتار میکنی. دلت برای آدمای دیگه هم میسوزه، فقط برای خودت نیست. و همینطور در کنار این مسئله داره به این اشاره میکنه: ماه پنهانکاری ها هستش، یه چیزایی پنهون هست از شما، یه چیزهایی که مخفی هستش، یا یه عده یا فرد یا افرادی یه کارهای مخفی کاری انجام دادن که خدای نکرده دل شکستگی برای شما به وجود آوردن. این مسئله بلکه شما رو خیلی ناراحت کرده باشه و احساس خوبی از این موضوع نداشته باشی رو داره بهش اشاره میکنه عزیز دلم. آمین که کائنات هر آنچه که پنهان هست رو همکنون و در همین لحظه آشکار کنه. بله، چاکرای تاج رو داره بهش اشاره میکنه: خشم، عصبانیت، ناراحتی شما به خاطر ضربه هایی که به شما زدن، از آدمایی ضربه خوردی توی زندگیت که اصلا فکرش رو نمی کردی و همین خیلی دل شما رو شکسته. اما موضوع یه چیز خیلی جالب رو داره بهش اشاره میکنه: اینکه شما با 9 سکه شرایط مالی و احساسی خوب که شما میخوای یک تعادلی به وجود بیاری، این شرایط به وجود بیاد در اینجا در کنار چاکرای تاج، اینکه شما داری انرژی میفرستی و روی چاکرای تاجت داری کار میکنی، داری استرس ها، نگرانی ها، استراب هایی که
جذب کردی رو داری دفع میکنی، اینها رو روی چاکرای تاجت داری کار میکنی، خودت رو به آرامش دعوت میکنی. حالا با یک مشاور خوب صحبت میکنی، یک روانشناس خوب صحبت میکنی، با فردی که بهش اعتماد داری حرفای دلت رو میزنی، خودت رو آروم میکنی و یا اینکه حالا مدیتیشن میکنی، نماز میخونی، هر کاری که میکنی شما قربونت برم داره این مسئله جواب میده. اگر داری دعا میکنی این مسئله داره جواب میده. همونطور که ملاحظه میفرمایید داره به 10 سکه اشاره میکنه، شرایط مالی بسیار بسیار عالی داره اشاره میکنه، شرایط خانوادگی خوب رو داره بهش اشاره میکنه. بنابراین اینکه شما به هدفت میرسی، کائنات داره در این خصوص به شما جواب میده، میگه نشانه هایی برای تو فرستادم، میدونی که همه چیز خوب پیش میره، میدونی که همه چیز خوب پیش میره و خوب پیش خواهد رفت و اینقدر به خودت اضطراب نده، نگران نباش، ناراحت نباش، فکرای بد رو از ذهن دور کن، همه چیز خیلی خوب و عالی داره پیش میره. کائنات میگه ممکن هست در خصوص مسائل خانوادگی، مسائل اجتماعیت، مسائل مالیت، مسائل حالا احساسی و یا مسائل جسمی خودت، در خصوص مسائل روحی خودت یه پولایی رو خرج کرده باشی این روزها داره میگه، اما نگران نباش. میگه که این پولها رو حالا شما بابت هر چیزی که خرج کردی به نفع شما تموم خواهد شد و شما جواب خواهی گرفت. حالا اگر رفتی پول به دعا نویسم دادی عزیز دل من، داره میگه که بد نیست، به نفعت. اگر رفتی برای خودت یه چیزی خریدی خرج کردی، میگه که خب بیفایده نبوده، به خاطر اینکه در کنار این مسئله داره به انرژی های مثبت اشاره میکنه، اتفاق های خوب داره اشاره میکنه. بله آمین که کائنات هر آنچه که پنهان هست رو همکنون و در همین لحظه آشکار کنه. میگه شرایط شما خیلی داره خوب میشه، شرایط احساسیت هم داره خیلی خوب میشه، طرف احساسی که حالا شاید از شما فاصله گرفته به شما نزدیک میشه یا سردی کاتی هر چی که بینتون هستش برطرف میشه. فقط میگه که مغرور نشی دیگه، این بنده خدا رو انگار که حالا با یه 18 چرخ میخوای از روش رد شی، اینقدر یعنی خیلی به تحت فشار بذاری، به قول معروف به معنای این گفتم دیگه. میگه این کارو باهاش نکن، زیاد اذیتش نکن. اگر واقعا میخوای که رابطه ادامه پیدا کنه سعی کن مغرور نشی و سعی کن شما خودت باشی، سعی کن خودت باشی، اذیت زیاد نکنی. میدونم خیلی اذیت شدی چون اینجا داره بهش اشاره میکنه، یا آدمایی که به شما ضربه زدن با گزارشون رو به خدا بکن، دنبال اینا نیفت، اینا رو تعقیب نکن، به این فکر نکن که چطوری بهشون آسیب برسونی. خداوند بهترین راه ها رو بلده، فقط بگو خدایا مکرشون رو به خودشون برگردون. مکر و مکر الله الا الله خیر الماکرین. خداوند بزرگترین مکرها رو بلده، بله خودش میدونه که از چه راهی از چه دری بهشون آسیب برسونه، میخواد حالا اینا هر کسی باشن. مسئله دیگری که کائنات داره بهش اشاره میکنه اون دست و پا بستگی رو و ضدیت ها، اختلاف نظرهایی که باعث شده شما خیلی دل شکسته بشی، ناراحت بشی و به هم بریزی از دلم. چیزی که داره بهش اشاره میکنه میگه که نور و امیدوار باش. از طرف دیگه میگه شرایطی رو، کائنات میگه شرایطی رو کائنات خودش خواسته مهیا کنه تا شما یه خورده به درون خودت بری، با خودت تنها باشی، با خودت بشینی فکر کنی، به این فکر بکنی که چی درسته چی غلطه، به این فکر بکنی که آدمای دور و برت کیا واقعا یار شفیقت هستن. شرایطی رو خواسته برات به وجود بیاره که دوست و دشمن رو بشناسی. بنابراین بابت این مسئله اینقدر ناراحت نباشه، اینقدر نگو چرا با من این کار کردن، چرا اینجوری شد، چرا اینجوری شد. ناراحتی قربونت برم که فهمیدی که حالا یه نفر یا اون چند نفری که از پشت بهت ضربه زدن، اونایی که واقعا دوست واقعیت نبودن و شناختی، الان ناراحتی شما؟ چرا ناراحتی قربونت برم؟ ببین یه جاهای اینجوری هستش ها، یه سری حقایق رو انسان وقتی میفهمه به جای اینکه بگه خدایا شکرت که من فهمیدم
این آدمی که طرف احساسی من هستش واقعا با من نیست، قلبا با من نیستش. یا این کسی که با من ابراز دوستی محبت میکنه یا عشق، حالا هرچی، این رفیق واقعی من نیست، رفیق شفیق من نیست. این فرد خورده شیشه داره، این فرد از پشت به من ضربه زده، این فرد پشت سر من حرف زده، من اینا رو فهمیدم. به جای اینکه از خدا تشکر کنیم، ما انسان ها یه موقع ها میگیم خدایا چرا باید سر من بیاد؟ خب همش قرار سر من بدبخت بیاد. جون من یه ذره تقسیم کنیم. آره عزیز دلم، یه موقع ها نگیم چرا من، خب مثلا من حوا بگم من، چرا همش من؟ خب پس کی؟ اگه من نباشم پس کی؟ آدم یه چیزایی رو واقعا دلش نمیاد برای کس دیگه ای بخواد، واقعا دلش نمیاد برای کسی بخواد. حالا به هر جهت یه چیزهایی باید بشه، اینا جزو چیزهایی که باید بشه. یعنی وقتی که ما متوجه میشیم که کسی یا فرد یا افرادی با ما واقعا همدل نیستن، هر چقدر اینو سریعتر بفهمیم همونقدر به نفعمونه. منتها چیزی که در انرژی خوانی داره نشون میده، همونطور که ملاحظه میفرمایید، یک دفعه‌ای نبوده که یه موقع مثلا من بیام بگم که من از هیچی نبود بینمون یه دفعه این کار کرد. نشانه هایی دریافت کردیم که توی اون نشانه ها خداوند به ما فهمونده، به ما خواسته بفهمونه، خداوند و کائنات، که ببین این آدم داره به تو آسیب میزنه، این آدم که هر چقدر بهت نزدیکه داره بهت آسیب میزنه، مواظب خودت باش. داره میگه این آدم به نیت بد، با نیت بد داره به سمت تو حرکت میکنه و بدون این رو که باید از داشتهات حفاظت کنی، محافظت کنی. پیغام خداوند برای شما در این لحظه این هستش، پیام فوری کائنات برای شما این هستش: از داشتهات محافظت کن و تو موضع خودت بایست. آمین که کائنات هر آنچه که پنهان هست رو آشکار کنه. بله، یک سری مسائل رو کلا اینجا داره نشون میده که برای شما آشکار شده، به درون خود رفتن، یه چیزایی رو که متوجه شدی. حالا در خصوص جامعه احساس داره یک سری اطلاعات میده، در خصوص مسئله احساسی داره یه سری اطلاعات میده. چی میخواد بشه این مسئله احساسی؟ ببینیم چی میخواد بشه. قربونت برم. میگه موانعی وجود داره که باعث خشمت شده، باعث عصبانیت و ناراحتی، دلخوری شما شده. این موانع، یه موقع باید ما همه مسائل رو رها کنیم به دست خداوند تا سیر طبیعی خودش رو مسئله داشته باشه. یه چیزایی رو باید به خدا بسپاریم. به طور مثال، حالا خدای نکرده یه نفر بیمار هست، تلاششو میکنه، حالا داروشو مصرف میکنه، دکترشو میره، ولی در نهایت میگه خدایا خودت شفا بده. ببین اون به دست خداوند حل میشه. از این مهمتر، از جون انسان مهمتر چی میتونه باشه؟ میگه خدایا خودت به من شفا بده. خشم نداشته باشیم نسبت به اتفاقهایی که میفته. شاید پشت این مسائل دیگری باشه که ذهن انسانی ما اون رو درک نمیکنه. قربونت برم، بیا قبول کنیم ما بنده هستیم و یک خدایی وجود داره، اون خدا همه کارها رو میکنه. خداوند خداییشو میکنه، ما هم بندگیمونو میکنه، ما هم کار خودمونو میکنیم. اون گره هایی که دستمون برمیاد رو ما باز میکنیم. و حالا اگر توی مسیری، اینجا داره میگه موانع زیادی برای شما در خصوص این مسئله احساسی، موانع زیادی وجود داره. شاید در خصوص این مسئله احساسی امروز همین الان یهویی زمانش نیست. قربونت برم، شاید یکم نیاز به زمان داره این مسئله. خشمگین نشو، عصبانی نشو. این موانع، این گره ها رو خداوند خودش به وجود میاره. شما هی اینو باز میکنی میبینی یه گره دیگه، 10 تا گره دیگه جاش و 100 تا گره دیگه خدای نکرده ممکن هست. حالا تو مسئله احساسی، مالی، کاری، هر چیزی که هستش، میگه همه چیز درست میشه. اتفاقهای بسیار زیبایی در راه هستش، اما
زمانی که احساس میکنی تحت فشار هستی، سعی کن به خداوند خودت رو نزدیکتر کنی. امنیت، آرامش در کنار خداوند هستش و مشکل گشای شما هم خداوند هست. خب توی انرژی خانی ها گفتم مثل یک نوزادی که در آغوش مادرشه. شما فقط کافی هستش بگی خدایا منم مثل اون نوزادی هستم که در آغوش مادرش هست. نمیدونم رزقم از کجا میاد، نمیدونم کجا میخوام بخوابم، نمیدونم چه کار میخوام بکنم. همه چیز رو برای اون فراهم کردی. من هم همون هستم. این تو هستی که باید برنامه ریزی رزق و روزه من رو داشته باشی. برنامه ریزی این رو داشته باشی که من هم در آرامش باشم. بله، بنابراین عزیز دلم عصبانی نشو، خشم نداشته باش نسبت به اتفاقهای اطرافت، ناراحت نباش، همه چیز حل میشه. چیزی که کائنات داره میگه به خاطر اینکه اگر شما با انرژی خشم، ناراحتی، عصبانیت بخوای با مسائل و مشکلاتت رو در رو بشی، این مشکل میتونه بزرگتر بشه. بنابراین محافظت کن از داشتهات. ممکنه خسته بشی یکم، خسته بشی، ولی ببین چقدر چراغ روشن کردی. از داشتهات حمایت کن، از زندگیت حمایت کن، از زحماتی که کشیدی حمایت کن. مسئله دیگری که داره کائنات بهش اشاره میکنه، خورشید رو، رفتار رو داره بهش اشاره میکنه. میگه اگر یه موقعی میبینی توی زندگیت یه مسیری رو داری میری، چند بار خوردی زمین، خدایی نکرده به اون خواستت نرسیدی، به طور مثال 2 بار 3 بار وارد رابطه احساسی شدی، هر سش خدایی نکرده با شکست مواجه شده، هر سش هم از یه جا. این یه نشونه از کائنات میگه تغییر ایجاد کن، میگه مسیرت رو تغییر بده. بله، یه سری مخفی کاری ها رو داره بهش اشاره میکنه، مسائلی که مخفی هست و شما نمیدونی. در خصوص این مخفی کاری ها میگه در خصوص مسئله احساسی ممکن هست یه سری مخفی کاری هایی وجود داشته باشه و یا اینکه طرف احساسی یکم غرور زیادی داشته باشه، یکم زیادی به خودش اهمیت بده، یا خدای نکرده خودشیفته باشه. میگه که ممکن هست این اخلاقهای خودش رو از شما مخفی کرده باشه و خودش دقیقا میدونه داره چی کار میکنه. میگه حرکت کردن، رفتارت، یه تغییراتی در رفتارت به وجود بیار. شما حرکت کن، نترس این طرف احساسی من میذاره و میره، نگو اینجوری. حرکت کن، خودت باش. و در اینجا اوج رسیدن رو داره بهش اشاره میکنه. میگه از اون زندانی که برای خودت ساختی، دست و پا بستگی هایی که برای خودت به وجود آوردی، با ترس ها، نگرانی ها، استرس، اضطراب، میگه به زندگیت برس، زندگیتو بکن و سعی نکن که روبروی حقایق بایستی یا زیادی کند و کاش کنی مسائل رو و خودت رو درگیر مشکلات بکنی و ذهنت رو درگیر مشکلات بکنی. میگه که به خودت برس، زندگی تو بکن، رها کن، فکر نکن به موانع، فکر نکن به مشکلات و زندگی خودت رو داشته باش تا این استرس ها، اضطراب ها، نگرانی ها اینا همه برطرف بشه. شما زندگی تو بکن. ما انسانیم دیگه، درسته؟ چی دست ماه؟ آیا مرگ و زندگی ما دست ما هستش؟ آیا ممکن هستش که مثلا ما صبح تا شب بشینیم به این فکر کنیم خدای نکرده ممکن هست یه روزی مثلا من بشینم به این فکر کنم که ممکن هست یه روزی از دنیا برم، یه روزی خب بالاخره موقعش بشه میمیرم دیگه، به چی میخوام فکر کنم؟ حالا اینکه مثلا زندگی من کی میخواد تموم بشه، من بشینم روزها، ساعتها به این مسئله فکر کنم، برای چی؟ چه دلیلی داره؟ موقعش بشه من
قرار باشه نباشم توی این دنیا، اون لحظه من نیستم. ولی امروز زندگیمو میکنم، از بودن خودم لذت میبرم عزیز دلم. و ببین چقدر زندگی زیباست، چقدر شیرینه. به داشتهات فکر کن. اگر فرزندی داری، لبخند این فرزندتو نگاه کن، به خنده هاش نگاه کن و از داشتهات لذت ببر. دیدین یه موقع یه نفر سوار یه ماشین خیلی مدل بالا شده، یه نفر سوار یه دوچرخه شده، بلکه اینی که سوار یه دوچرخه شده تمام زندگیش اینه، ولی با چه دل خوشی داره دوچرخه سواریشو میکنه یا موتورشو سوار شده. حالا بلکه داره یه موزیک هم گوش میکنه تو، یا یه آهنگ قشنگ داره زمزمه میکنه با خودش، داره لذت میبره. بنابراین ثروت رو کائنات میگه در زندگی شما هستش، دیر و زود داره، سوخت و سوز نداره عزیز دلم. ثروت هست در سرنوشت شما، بله وجود داره، خیلی واضح هم داره نشون میده که این ثروت وجود داره، عشق وجود داره، بله وجود داره. منتها فردی عاشق شما هست که انقدر مغرور هستش که عشقش رو مخفی میکنه، اوج رو داره به شما نشون میده، حرکت کردن رو نشون میده. بنابراین زندگی شما در جریان هستش، از لحظه لحظه زندگیت لذت ببر. بله میگه از داخل این حاشیه ها سعی کن خارج شی، چون لذت زندگیت رو پایین میاره. ببخشید. بله از داخل این لابرینت میگه بیرون بیا، لذت زندگی رو ازت میگیره. بله و اینکه به لاشخورا داره اشاره میکنه. ببینید میگه بر فراز آسمان زندگی شما لاشخورهایی وجود داره و هستن آدمای فرصت طلبی که بخوام فرصت های شما رو از شما بگیرن، اما چیزی که داره بهش اشاره میکنه شما رو داره خیلی قدرتمند نشون میده عزیز دلم، شما رو داره قدرتمند نشون میده و رزق و روزی، به باران داره اشاره میکنه، رزق و روزی وجود داره برای شما و میگه که دیدگاه شما نسبت به زندگی خیلی زیبا هسته. شما فردی هستی که میتونی در زندگی خودت تغییرات و تحولات بزرگ ایجاد کنی، فقط کافی هستش که روحیه خودت رو توی مسائل مختلف حفظ کنی. طرف احساسی رفت، خودتو نبازی، به زندگیت ادامه بدی، خوشحال شاد شنگول زندگی کنی، به خودت بیشتر توجه کنی، به خودت بیشتر برسی، نه اینکه دیگه خودتو ول کنی. یا خدایی نکرده تو مسئله کاری شما، اگر خدایی نکرده هستن یا بودن آدمایی که خواستن شغل شما رو از دست شما بگیرن، یا اینکه چون شما وارد اون شغل شدین با شما خوب رفتار نکنن، میگه که سعی کن لذت ببری از این همراهی، اصلا به نکات منفی موضوع فکر نکنی، مثبت نگاه کنی به مسائل. همه چیز تغییر میکنه، همه چیز، و اتفاقهای خوب میافته. بله و اینکه اون موانع و مشکلات و نگرانی ها از بین میره، لذت رو داره بهش اشاره میکنه، میگه از زندگیت لذت ببر و به اتفاقهای خوب فکر کن، به اتفاقهای خوب فکر کن. بله و میگه شما فردی هستی که حس ششمت بسیار عالیه،
حس شیشم هم بهت میگه اتفاقهای خوب در راه هستش و شما موفق از این میدان خارج خواهی شد. جای نگرانی برای شما وجود نداره عزیز دلم. و تیر و کمان رو داره بهش اشاره میکنه. تیر و کمان رو و هدفی که شما میگیری. بله، هدف زدن، یعنی این لاشخورها، این دشمنات، شما همه اینها رو از میدون به در خواهی کرد و موفق خواهی شد. و قفل رو داره بهش اشاره میکنه. به پای دشمنان قفل میزنی، با قدرت حرکت خواهی کرد. و ستاره اقبال شما رو داره بلند نشون میده و میگه که ریشه در خاک. شما فردی اصیل هستی، شما فردی استوار هستی، شما ریشه در خاکی. و بله، تا وقتی که ریشه شما در خاک هست زندگی جریان داره. بله، و این که میگه اون سایه در سیاهی، اونها میگه همه از بین خواهد رفت. ببین، مسئولیت رو داره بهش اشاره میکنه و میگه که سعی کن مسئولیت هات رو درست انجام بدی. در قبال فرزند مسئولیتی داری، در قبال همسر مسئولیتی داری، در قبال همکارت مسئولیتی داری، در قبال سرزمینت مسئولیتی داری. بله، و میگه که مسئولیت پذیر باش. بله عزیز دلم. و از طرف دیگه بله، دول به معنای طبل هستش، ریتم هستش. اینکه ریتم زندگیت رو حفظ کن، به زندگیت ادامه بده، به مسائل منفی فکر نکن و کلید در دست تو هستش. همه چیز به خودت بستگی داره. بنابراین از داشتهات مراقبت کن در زندگیت و جلو برو، پیشرفت کن. و اینکه ببینیم دوباره به چی میخواد کائنات اشاره کنه. بله، میگه تغییراتی به وجود میاد و اتفاقهای خوب، رزق و روزی رو داره بهش اشاره میکنه. اتفاقهای خوب، رزق و روزی. و میگه مثل آهن مقاوم باش تا این نور، بله، نور بر تاریکی پیروز بشه دوباره. بله عزیز دلم، دوستت دارم. چون تا این لحظه لایک سابسکرایب نکنی، لایک کن، سابسکرایب کن. نگران هیچی نباش. اتفاقهای خوب در راه هستش، زندگی در جریان هستش. به اتفاقهای قشنگ فکر کن. دوست دارم در نور باشی. لایک کن، سابسکرایب کن، اون زنگوله هم بزن.